سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. با آموزش یک قطار زیبا با استفاده از فوندانت یا خمیر گل چینی در خدمتتون هستم. من برای شروع کار از یونولید استفاده کردم. اون رو به حالت واگونی که میخوام برش زدم و دورش رو سعی میکنم با سلیفون مخصوص غذا بپوشونم تا تماسی با خمیرم نداشته باشه. خمیرم رو پهن میکنم. من ترجیحاً از گل چینی استفاده میکنم و شروع میکنم به سایز زدنش روی خمیر. با استفاده از خطکش آهنی من اون رو کاملا برش میزنم. سایز واگونا رو که به دست آوردیم، گوشه ها رو هم همینطور صاف 90 درجه برش میزنم و مطمئن میشم این در جای خودش کافیه. شروع میکنم دو طرف بیس واگنمونم سایز زدن و برش زدن تا اون رو به این قسمت بغل و گوشه ها بچسبونیم. من از چسب چوب استفاده میکنم. اگر شما با استفاده از خمیر فوندانت دارید این کار رو میسازید، با استفاده از آب راحتی در جای خودش قرار میگیره. اون رو روی هم قرار میدم و با استفاده از قیچی شروع میکنم به اینا رو به همدیگه متصل کردن و برش زدن. وقتی که این کارو میکنید، مخصوصا تو خمیر گل چینی، خیالتون راحت باشه که دیگه از هم جدا نمیشه و یه بافت نرمی ایجاد میشه. شما میتونید با استفاده از انگشت شروع کنید به نرم کردن این زوایا. از یه نی درشت استفاده میکنم و برشش میزنم به اندازه ارتفاعی که میخوام واگن از سطح زمین داشته باشه و اونو این زیر قرار میدم و فرو میبرم تا برای خوش شدن در این حالت خوش بشه تا بعداً بتونیم ما چرخ‌ها رو با این ارتفاع با استفاده از ارتفاعی که از زمین گرفته روی زمین بذاریم و کار کنیم. خب برای قطار اصلی هم همونطور که میدید ماکتاشو با استفاده از یونولیت ساختم. شما میتونید از یونولیتایی که توی هر وسیله‌ای که میخرید و دارید استفاده بکنید. حتما لازم نیست که به ابعاد بزرگی بخرید. توی وسیله هایی که لوازم خونگی هست معمولا وجود داره. خب این قسمت رو به این قسمت برش میزنم و به همدیگه پیوستش میکنم و با استفاده از چسب محکم میکنم. برای فوندانتم همونطور که گفتم با استفاده از آب با همدیگه میچسبونیم. خب این قسمت رو برعکس جای دیگه یه خورده وازلین میزنم برای خمیر گل چینی و رو به داخل میبرم تا بعدا این قسمت رو خواهید دید چطور کاورش کردم. خب میام با استفاده از خمیر رنگ دیگه برای جذابتر شدن، مخصوصا برای بچه‌ها، این لبه ها رو یک خط ظریفی میندازم که زیبایی بصری بیشتری داشته باشه. حسابی با دست من اینا رو در جای خودشون همونطور که میدید آروم آروم هیک فشار میدم تا اینا با هم انسجام بهتری پیدا بکنن. با استفاده از این ابزار سعی میکنم این قسمت رو در هم فرو ببرم، چون بعد از خوش شدن ممکنه از هم جدا بشه. اینجوری یه جوری حالت پیوستگی بهتر و متصل شدن بهتری داره. خب از یک رنگ دیگه استفاده میکنم. تقریبا رنگ ها رو نزدیک به هم انتخاب بکنید تا قطار همخوانی بهتری با هم داشته باشه. این قسمت جلوی قطار هستش که یه خورده حالت انحنا داره. اول با استفاده از وازلین که این ابزارمون به خمیر نچسبه کمی اونو چرب میکنم و خط میندازم. با استفاده از این ابزارم سعی میکنم این نقطه هایی که حالت فرو رفته و شیار همون قطار جلوی قطار رو تداعی میکنه رو ایجاد بکنم. تقریبا حالت یک ستاره 6 پر یا 8 پر داره. خب اینو میام در جای خودش چسب میزنم. شما میتونید اگه فوندانت آب بزنید. خب تا انتهای کار همونطور که گفتم با توجه به چیزی که انتخاب کردید، اگر خمیر چسب چوب و اگر خمیر فوندانت شما از آب استفاده کنید. خب من میام برای این قسمت بالای قطار از رنگ دیگه متضاد استفاده میکنم و این گوشه ها رو روی تو میارم، چون اینا میرن زیر کار و معلوم نمیشن و لازمه حتما این کارو بکنید، چون بعد از خوش شدن خمیر گل چینی خودش رو خیلی روی یونولیت خوش میکنه. اگر شما یونولیت رو برای خمیر فوندان استفاده کنید، باید با استفاده از گلوکوز اون رو بچسبونید به خمیر فوندانتتون. همونطور که میبینید رو جزئیات هم برای زیبایی کار کردم. در اینجا میخوام قسمت اون استوانه‌ای که جلوی قطار رو کار کنم واسه اینکه خمیر کمتر ببره و این قطارمون کمی سبکتر باشه. بهتره که همیشه از چیزهایی که متناسبه مثل یونولیت یا همین نیها استفاده بکنید تا هم سبکتر میشه هم خمیر کمتری مصرف میشه در انتها. خب همونطور که قبلا هم گفتم
چسبمون رو میزنیم و میچسبونیم تا استحکام کافی داشته باشه. خب در اینجا شروع میکنیم به اضافه کردن جزئیات دیگه. شما میتونید هر رنگی که دوست دارید استفاده بکنید. اگر ویدئوی آموزشی مرا دوست داشتید لطفاً کلید لایک رو بزنید و اون رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. این کار کمک میکنه تا با انرژی بیشتری برای شما تولید محتوا کنم. در اینجا قسمت سقف این اتاقک قطاره که بهتون گفتم این پیوستگی که به هم دیگه رسوندید میره اون زیر و معلوم نمیشه. خب اینو به این صورت میخوام بذارمش و همون کاری که برای جلوی قطار کردم رو اینم باید اجرا کنم. چسبمو زدم کمی هوا بخوره که خوش بشه، کمی تا بهتر و سریعتر بچسبه. میبینید با این ابزار این خطا رو انداختم و زیبایی خوشگلتری رو به سقفش دادم. خب همونطور که میبینید اینم سوپاپه که میذاریم واسه این قسمت و یه خود جزئیات کوچولو باعث خوشگلتر شدن کل ماجرا میشه. دودکش خوشگله قطارمونم همینطور که دیدید ساختم، ولی لازمه که حتما از یک سیخ چوبی استفاده کنید تا خیلیتون راحت باشه. این حجم از خمیر در جای خودش محکم هست. خب چسب چوب میزنم، کمی هم زمان میتونیم بدیم تا این چسب چوب خودش رو بهتر بگیره و اونو در جای خودش ما سفت میکنیم تا خیلیمون راحت باشه دیگه از اینجا حرکت نمیکنه، چون ارتفاع داره و اون سیخ چوبی اتصال بهتری به وجود میاره. در اینجا برای همخوانی رنگ ها برای چرخ‌های قطار از نارنجی استفاده می‌کنم و همه اینا رو دایره‌های هم اندازه در نظر می‌گیرم و همینطور چرخاش یه چرخ‌های کوچیک‌تر تو خودش باشه واسه خوشگلی. اونا رو هم همینطور تو پک‌های زرد در نظر گرفتم. نصفش رو چسب می‌زنم. همونطور که می‌بینید اون نی‌هایی که زیر قرار دادیم باعث ارتفاعیه که واقعاً از سطح میزمون و زمینمون داره. چرخ‌ها رو که میچسبونیم اینا قشنگ در جای خودشون خوش میشن و خیالمون راحته که دیگه تا زمانی که کامل خوش شدن نیها نقش کمکی و عصای قطارمونه که باعث میشه اینا کاملا خوب در جای خودش خوش بشه. شما میتونید هر جزئیاتی که دیگه هم دوست دارید اضافه کنید. در اینجا بعد از خوش شدن من اینو با استفاده از اون کیسه سلیفونی که قرار داده بودم میکشم، چون این سلیفونی که اضافه گذاشتیم واسه کشیده شدن لازمه. خمیر گل چینی خودش رو کمی سفت میکنه و خوش میشه. میبینید کمی فشار میدم بکشم، چون باید از این قسمت هم کمی اینا هوا بخوره و داخلش هم خوشه. قرار میدیم و میذاریم خوش بشه. اینم از قطار خوشگلمون که واسه یک کیک پسر دوستمون درستش کردیم. 6 سالگیش مبارک باشه. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.